یه چیزایی یه طوری تو زندگی ما نشستن و بی سر و صدا و کم هزینه و اینا هستن که هیچ به فکرمون نمیرسه که یه روزی چه دردسری داشته گرفتنشون. یکی از این چیزا نمکه. همین نمکی که الان تو کابینت آشپزخونه‌مون هست و تو هر خونه‌ای هم یه مقدار ازش پیدا میشه و فکرش هم نمی‌کنیم که یه روزی انقدری ارزش داشته که به خاطرش جنگ میشده. من علی بندری هستم، این کانال یوتیوب بی پلاسه و اینجا میخوایم قصه نمک رو بگیم. قصه نمک رو ما قبلا توی اپیزود 4 بی پلاس هم گفتیم. این خیلی خیلی خلاصه ترشه. یه سری نکته جدید هم داره. نمک میدونیم فرمول شیمیایی پیچیده‌ای نداره. کلور و سدیم که سدیمش یکی از املاحیه که خیلی روزانه و مرتب بهش احتیاج داریم، هم در کارکرد قلب نقش داره، هم برای اینکه اعصاب بتونن به هم پیام رسانی کنن، هم سلول‌های بدن لازم دارن که بتونن تغذیه کنن و بدن هم نمیتونه خودش سدیم بسازه و تازه اون سدیمی هم که ما با غذا میگیریم یه مقدار مرتب از دست میده. ولی ورود سدیم به بدن خیلی مهمه، برای همین نمک نقشش در سلامت ما و در زندگی ما بسیار حیاتیه. از کی نمک رو کشف کرده آدمیزاد؟ واقعیتش اینه که معلوم نیست. مثل خیلی چیزهای دیگه بعضیا میگن این رو هم چینی‌ها اول بهش رسیدن، آب دریا رو جوشوندن و به نمک رسیدن و بعدن هم خب باعث خیلی تغییرات سیاسی اجتماعی شد، چون غذا رو تونستن باهاش نگهداری کنن طولانی مدت، حتی تونستن غذا رو جابجا کنن باهاش، بعدن تونستن چاه نمک حفر کنن سال 252 میلادی و وقتی ارزشش رفت بالا شروع کردن ازش پول در آوردن، مالیات گذاشتن براش. حتی بعضیا میگن که دیوار چین رو با پول مالیات نمک ساختن. اما من دیدم رومانی رو هم میگن، یه منطقه از رومانی به عنوان جایی که نمک توش کشف شد اولین بار. بلغارستان رو میگن، مصر رو میگن. مصری‌ها مخصوصاً به دو روش شروع کردن نمک تولید کردن، همین که از صحرا تولید میکردن، هم این که رود نیل رو آبش رو بخار میکردن نمک میگرفتن. مصری‌ها این رو هم فهمیدن که باکتریای مضر توی خوراکی‌ها رو میتونن با نمک از بین ببرن، رطوبت غذا رو میتونن کم کنن. شروع کردن نمک سود کردن، از گوشت و ماهی و سبزیجات و اینها با نمک محافظت کردن. زیتون رو میخواموندن تو آب نمک که نرم بشه، خوشمزه بشه خوردش. این روش‌های استفاده از نمک رو که مصری‌ها معرفی کردن، ارزش اقتصادی نمک رفت بالا. در اروپا چی؟ در اروپا هم این سلت ها بودن که قومی بودن که اصلاً بنای فرهنگ و تجارتشون روی نمک بوده. چندین سال پیش در کوههای آلپ اتریش نزدیک سالزبورگ یک جسد مومیایی هم کشف شد، خیلی هم سالم بود، که بعداً معلوم شد که مال یک کسی در معدن نمک کار میکرده، مال همون قوم سلت. برمیگشت به 400 سال قبل از میلاد مسیح. نزدیک سالزبورگ هم بود دیگه. سالزبورگ هم از اسمش معلومه که نمک نقشش اونجا مهم بوده. سلت ها قوم مهمی بودن، خودشون تاریخ مکتوبی نداشتن، ولی بقیه مخصوصا اینایی که باشون می جنگیدن مثل رومیا، اینا زیاد ازشون صحبت کردن. یه چیز مهم درباره‌شون میدونیم اینه که تجارتشون نمک بوده. هم نمک به اینها خیلی رونق داده، هم اینا به نمک خیلی رونق دادن. قوم باهوشی هم به نظر میاد بودن. اولین بار ابزار استخراج نمک رو اینا بودن که از برنز ساختن که برعکس آهن زنگ نمیزنه. نمک شد طلای سفید سلت ها. خلاصه سلت هایی که میگم قوم مهمی ان دیگه، اولین تمدن عصر آهن بودن در اروپا. موزه تاریخ طبیعی وین چند سال پیش نمایشگاه قشنگی داشت با موضوع Kingdom of Salt، پادشاهی نمک. یه سری از آثار کشف شده مال زمان سلت ها رو توش نشون دادن. معماری و طراحی موزه هم، نمایشگاه هم الهام گرفته از همین بلور نمک و قشنگی‌ها و ایناش بود. چند تا بلور خیلی خوشگل هم گذاشته بودن توش. این رو هم لینکش رو میگذاریم که بتونید ببینید. قوم سلت ولی با اینکه بالاخره بازرگانان باهوشی بودن و مهندسین و ابزارسازهای کاربلدی بودن و جنگجویان نترسی بودن، آخرش مغلوب جولیوس سزار شدن. در زمان رومی ها هم نمک نقشش مهم بود. رومیا وقتی میدن مردم ناراضیان، نمک رو آرزو میکردن مردم خوشحال شن. اقتصاد رو میخواستن رونق بدن، نمک. ارتش رو میخواستن حقوق بدن، حتی میگن نمک. یه جنگ 80 ساله داشتن با کارتاژ ها که آخرش وقتی شکستشون دادن، کارتاژ ها مرکز حکومتشون در تونس امروز بود، اونا رو شکست دادن، کلی زمین های پرنمک اونا افتاد دست رومیا و ونیزیا اینطوری خیلی ثروتمندتر شدن. بعد از
از نمک شروع کردن یارانه گرفتن، تونستن اون وقت ادویه بخرن، بعد تجارتشون رو گسترده تر کنن، ثروتمندتر بشن. جنوب اروپا اینطوری نمک نقش داشت در شکل دادن به امپراتوری ها. در شمال اروپا هم وایکینگ هایی که اولین اروپاییایی بودن که واقعا رفتن به سرزمین های جدید و به آمریکا، اونا هم از نمک خیلی استفاده کردن. هم استفاده کردن ماهی‌ها رو نمکسود می‌کردن که بشه آذوقه راه درازشون، که بتونن با کشتی بزنن برن تا مثلا کانادای امروز، نیوفاندلند و اونجاها. هم این که اصلا میرفتن اونجا که ماهی بیارن، ماهی کاد بیارن و نمک بیارن. اصلا یکی از چیزایی که به خاطرش راه میافتادن میرفتن سرزمین‌های دوردست ناشناخته همین نمک بود. همین نمکی که الان با برف میاد میریزیم کف خیابون خیلی نقش مهمی داشته. حتی جلوتر که میایم در انقلاب فرانسه، در استقلال آمریکا، در استقلال هند، ساکنین اولیه آمریکا ماهیگیر بودن، خودشون نمک تولید میکردن، هر چه اضافه میامد میفروختن. بریتانیایی‌ها که آمریکا مستعمرهشون بود خب راضی نبودن، قیمت نمک رو آوردن پایین، هل دادن اینا رو از بیزنس بیرون، تجارت محلی از بین رفت و وقتی بازار اومد دست خودشون اون وقت قیمت رو بردن بالا، مالیات هم سنگین بستن روش. این آمریکایی‌ها رو عصبانی تر کرد و یکی از چیزایی بود که آتیش انقلابیون آمریکا رو تندتر کرد و در نهایت هم باعث استقلال آمریکا شد. یا در فرانسه میگه لویی 16 که آخرین پادشاه فرانسه بود، آدم پرخرجی بود و اینا، این پول کم می آورد مالیات نمک رو می برد بالا، بعد واسه همه هم نمی برد بالا. این شهر معاف، اون مؤسسه معاف، این آقا معاف. مردم هم عصبانی شدن. بعدن که قدرت افتاد دست دولت انقلابی، یکی از کارهایی که کردیم بود که اصلا مالیات نمک رو برداشت. یا حتی در هند تجارت نمک یکی از ابزارهای استثمار هندیا بود. گاندی وقتی جنبش استقلال هند رو شروع کرد کنارش جنبش نمک هم بود. میگفتش که ما از قوانینی که درباره نمک گذاشتین پیروی نمی‌کنیم. یعنی مسئله انقدر مهم بود حتی تازه در قرن 20 تا قبل از قرن 20 که خیلی نمک مهم بود. همچنان یکی از مهمترین نگهدارنده های غذا بود و داشتنش نشونه ثروت بود، کنترل تجارتش نشونه قدرت. بعدن شد که هم روش های دیگری واسه نگهداری طولانی مدت غذا به دست اومد، هم بسته‌بندی های مخصوص آمد. همین که معلوم شد که مصرف زیاد نمک مشکلاتی میتونه درست کنه برای سلامتی و فشار خون و اینها، مصرف نمک کم شد. امروز هم که مصرفش بالاخره هنوز هست، احتیاج رو بهش داریم و چیز ساده و دم دستی شده، باز یه جاهایی هست که با نمک خیلی با احترام برخورد میکنن. هم توی بعضی از ادیان و فرهنگا نمک چیز محترمیه، همین که یه جاهایی توی بازار یه مغازه هایی هست که اینا نمک رو مثلا عطر، مثل قهوه، اینطوری باش به عنوان یه کالایی برخورد میکنن که تنوعی داره، مزه های مختلفی داره، کاربردهای مختلفی داره و انگار که واقعا نمک ها هم همه با هم برابر نیستن. اینطوری نیست که نمک دیگه، اینطوری نیست. حالا این موضوع برای من یه کنجکاوی جدیدیه و دوست دارم برم یه خورده دربارش بخونم. شما هم اگر دوست دارید که این قصه برخورد یه خورده شیکان پیکانی با نمک رو هم دربارش چیزی بشنوین، حتما کامنت بذارین، من برم یه خورده تحقیق کنم، شاید یه ویدیوی دیگری درست کردیم درباره مقام بالایی که نمک توی یه سری از کارها و یه سری از مغازه‌ها و یه سری از فرهنگ‌ها همین امروز داره. من علی بندری هستم، این کانال یوتیوب بی پلاس، اینجا درباره کنجکاوی هام صحبت میکنم. اگر این جور ویدیوها رو دوست دارید حتما سابسکرایب کنید که بقیه ویدیوها رو هم ببینید.